سلام. امروز میخوام خیلی درد و دلانه صادقانه راجع به سختی‌های داشتن بچه‌های کوچیک به خصوص دوقلو باهاتون صحبت کنم. میدونم که خیلی‌ها، یعنی از وقتی که من دوقلودار شدم و توی یه بازه زمانی 3 ساله یهو 3 تا بچه، خدا حفظشون کنه، بچه دار شدم، خیلی‌ها به من اومدن مسیج دادن، دایرکت دادن که داری چی کار میکنی، چطوری داری پیش میبری و فکر میکردن که خب مثلا همه چیز خیلی خوب پیش میره، همه چیز رویاییه، همه چیز به نحو احسن داره انجام میشه، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. و توی این ویدیو من دوست دارم که صادقانه این تجربه هایی که توی این 7-8 ماهی که با 3 تا بچه گذروندم رو باهاتون در میون بذارم. امیدوارم کسایی که توی این مرحله هستن، حالا یا بچهای دوقلو و چند قلویی دارن یا بچهای کوچیک مثلا با فاصله نزدیک دارن، به کارشون بیاد یا حس کنن که تنها نیستن و فقط خودشون نیست که دارن سختی میکشن. اول از همه بگم که من خیلی خیلی شکرگزار خدا هستم که این محبت مادر شدن رو این شکلی به من داده. خب برنامه ریزی برای اینکه ما حالا دوقلو داشته باشیم نبود، کما اینکه خیلی‌ها آرزوی دوقلو داشتن دارن، خیلی‌ها هزاران برنامه دارن، مثلا حالا IVF انجام میدن یا داروهای خاصی مصرف میکنن که بچهای چند قلویی داشته باشن. توی کیس ما اینجوری نبود و ما هیچ سابقه خانوادگی بچه دوقلو هم نداشتیم و هیچ وقت به ذهن من خطور نکرده بود که منم ممکنه دوقلو دار بشم یه روزی. هیچ وقت واقعا تو ذهن من نبود که حالا خدا این محبت رو به ما داد و در کنار پسر گلم که 4 سالشه الان، دوقلوی دخترم به من داد که خیلی خیلی سپاسگزارم. یعنی اینو من اول از همه باید بگم که درسته که خیلی سخته، خیلی داغونم، ولی در آخر روز من خیلی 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 سپاسگزار خدا هستم که این اتفاق برای من افتاده و عاشقانه بچه‌هامو دوست دارم. مطمئنم هیچ مادری اینجوری نیست که بگه اوه من کلافه شدم و حالا شرایطم انقدر سخته که از دست بچه‌ش ناراحت باشه. نه، اینو بذاریم کنار. این تجربه‌ای که من میخوام بگم چیزاییه که خب بالاخره من دارم هر روز باش دیل میکنم اصطلاحاً. خیلی ازم سوال پرسیدن، خواستم بیام صادقانه جوابشون رو بدم، فکر نکنن همه چیز رویاییه. مسئله اصلی کمخوابیه. شما تصور کن کسی که یه دونه بچه نوزاد داره و هیچ بچه دیگه هم نداره کلا کم خواب میشه. حالا بدن مادر داره ریکاوری میکنه، هورمونا بالا پایینه، بچه کوچیکی داری که 24 بهت چسبیده و از هر نظر به تو نیاز داره و عملا روزا خوابه، خیلی وقتا شبا بیداره یا اصلا خوابش خیلی منظم نشده، شب و روزش قاطیه، نمیخوابه، کولیک داره، ریفلاکس داره با یه بچه. حالا شما فکر کنید که بچه چند قلویی بشه، 2 قلو بشه، 3 قلو که واقعا خدا حفظ کنه مادرای 3 قلودار رو، و حالا یه بچه بزرگترم که بازم کوچولوه هنوزم داشته باشی و مشکل اصلی کم خوابیه. یعنی شما این حرفو میزنن که وقتی یه بچه خوابید بخواب دیگه، بچه‌ت خوابید تو هم بخواب. خب من وقتی میخوام یه بچه رو میخوابونم اون یکی هنوز بیداره و اون یکی رو بخوابونم و بعد وقتی اون میخوابه اون بیدار میشه و بعد بزرگه صداش در میاد. یعنی شما عملاً هیچ خوابی ندارین. من واقعا 7-8 ماهه که هیچ خوابی ندارم، خیلی خواب ریزه دارم، مثلا 3-4 ساعت خواب برای من الان خیلی اتفاق مهمیه. حالا خواب نداری هیچی. من تو زمان بارداری من انقدر بارداری سختی داشتم برای این دوقلوها که تو زمان بارداری هم خواب نداشتم. یعنی الان من بیشتر از 1 ساله که واقعا بیشتر از 3-4 ساعت در شب نخوابیدم. تازه این 3-4 ساعت هم قطعه و خیلی سخت دیدی که وقتی که نمیخوابی هم صبحا مثل زامبی میشی. من دقیقاً همون تجربه رو دارم و واقعا بیخوابی و خستگی این شرایط خیلی زیاده. حالا بماند که کارهای خونه هست، یه بار بچه ریفلاکس داره بالا میارن خیلی زیاد، ببخشین که دیگه راه هدف میزنم، یا مثلا اسهال دارن، یبوست دارن، میخوای غذا شروع کنی، میخوای شیر خشک عوض کنی، یعنی تازه غیر خواب 1001 مسئله دیگه هم هست که باید بهش دقت کنی که حالا تازه اینا در سر شرایطی که بچه تقریبا سالمه. خدای نکرده بچه مریض باشه، مشکلی داشته باشه، پاد یک همش دکتر باشه این طرفش، یعنی واقعا کار سختیه. کلا مادر شدن کار خیلی سختیه. اما کسایی که چند تا دارن به نظر من، حالا خودمو نمیگم ولی واقعا سوپر وومن هستن و یه قدرت خارق العاده خدا بهشون داده که البته معتقدم که اینجوری باید میبوده. یعنی خدا قدرت و صبرشو میده
بعد بچه‌ها رو میده. برای من که این شکلی بوده. یه مشکل دیگه ای که بچه‌هایی که حالا دوقلو هستن توی سنن و اینا و حالا چند تا بچه داشته باشی اینه که اینا همزمان تو رو با هم میخوان و فقط یه دونه تو هست و 2 تا از اونها یا 3 تا از اونها هست و تو نمیتونی دیگه خودت شرح بکنی که تو نمیتونی همزمان با هم بغلشون کنی، خطرناکه، میافتن، تو سنگینن، اصلا امکان نداره، همزمان با هم گریه میکنن و تو دلت میدونی خیلی قلب درد میگیره که چرا من نمیتونم اونجوری که باید و شاید براشون وقت بذارم. چرا مثلا اگه قبلا یه دونه بچه داشتم میبردمش حموم تا میبردمش قشنگ نمیدونم لوسیون بدن بزنم، روغن بزن، این کار کنم. الان من این 3 تا رو میبرم همون فقط میخوام تموم شه بره، یعنی واقعا توی یه شرایط فقط تموم شه بره، فقط کارا انجام بشه و بیسیک ترین چیزا انجام بشه پیش میبرم. حالا آره مثلا اگه وقت بکنم حالا روغن بزنم بهشون، بدنشون رو ماساژ بدم، ولی برای نولان شکل نبود. من بچم یه دونه بود قشنگ همه رسیدگی میکردم، همه چیش، غذا خوردنش، نمیدونم حموم رفتنش، پوشک عوض کردنش، همش مثلا مراحل مختلف داشت. ولی الان اصلا فقط میخوام کارا انجام بشه، فقط در سریع ترین حالت ممکن میخوام کارا رو انجام بدم و خب این کیفیت کارو میاره پایین اولا، اما راه دیگه ای نیست، یعنی من راه دیگه ای پیدا نکردم فعلا. همه میگن 1 سال 2 سال اول با بچهای چند قلویی این شکلیه که تو فقط باید زنده بمونی، خودت و بچه‌هات و خانوادت زنده بمونن و یک مینیمم خیلی کمی از همه چیز انجام بشه، غذا خورده بشه، پخته بشه، ظرفا شسته بشه، و خونه یه ذره قابل زندگی باشه، بچه‌ها سالم بمونن. یعنی یک سری بیسیک ها رو بتونی انجام بدی. واقعا این به نظر من واسه کسایی که به خصوص کمالگرا هستن خیلی اذیت کننده است. تو نمیتونی اون چیزایی که دوست داری رو انجام بدی، نمیرسی اصلا اون چیزایی که تو ذهنت هست رو انجام بدی و خب شاید یه وقتایی فکر میکنم قراره که این کمالگرایی من درست بشه، این پرفکشنیست بودن و این که میخوام همه چیز کامل باشه رو با این لحظه زندگی دارم یاد میگیرم که اینطوری نیست و لازمم نیست همه چیز کامل باشه. اتفاق خاصی نمیفته اگر همه چیز کامل نباشه. اینم یه مسئله‌ایه که فکر میکنم واقعا اذیت میکنه. حالا این چند تا بعدی گفتم، خوبیش هم بگم خیلی عجیبه، شما 2 قلو داری، 2 تا بچه داری، 2 تا بچه‌ای که تو یک سن هستن داری، مثلا اون میخنده اون یکی میخنده، با هم میخندن یا مثلا به هم دیگه نگاه میکنن، با هم بازی میکنن، با اینکه حتی کوچولوان مثلا دستشون اینطوری به هم میزنن، اون یکی مثلا اسباب بازی دستشه، اون یکی از این میخواد بگیره و این چیزاش خیلی جالب و قشنگه. یا اینکه هر کسی که شما رو میبینه، هر کسی، یعنی من نگذشتم از کنار کسی با یک کالسکه 2 تا بچه‌ای 2 قلوها توش باشن و مثلا یه کامنتی نده، بگه وای چقدر خوشگلن، وای خوش به حالت، یا بعضیا بگن او دابل ترابل، نمیدونم زحمتت زیاد شده، 2 برابر کار باید بکنی. دیگه نظرها متفاوته. اما یه نکته جالب، هر کسی که خودش 2 قلو داشته یا نزدیکانش 2 قلو داشتن، قبل اینکه بیان بگن وای چه خوشگلن یا وای چقدر تو زحمت داری میکشی و اینا، اولین چیزی که میگن، یعنی بلا استثنا شاید بگم 80-90% کسایی که 2 قلو داشتن اینا به من گفتن، میگن it gets easier، آسون تر میشه. یعنی انگار اون چیزی که میخوای بشنوی و همون موقع بهت میگن، انگار اونا میدونن که تو چه شرایط سختی هستی و همون موقع بهت میگن که این آسون تر میشه، بزرگ میشن آسون تر میشه. الان ببین بچهای من اینجا بزرگن، آسون تر میشه، با هم بازی میکنن، با هم میبریشون یه جا، تفریح میکنن، کاراش راحت تر میشه. و واقعا به نظرم این چیزیه که مادرای 2 قلو یا چند قلو دوست دارن بشنون. دوست ندارن بشنون، میدونن که بچه‌هاشون خوشگلن، میدونن که بچه‌هاشون کیوتن، یا میدونن که چقدر زحمت داره، سخته. چیزی که نمیدونن اینه که این دوران سخت آیا تموم میشه یا نه. مثلا همین من اگه کسی رو الان ببینم که 2 تا بچه کوچولو داره، حالا الان که خودم تو اون شرایطم، ولی اگه بعداً بچه‌ام بزرگ شن، ذره آسان‌تر بشه، 100% به کسایی که ببینم میگم که این آسان‌تر میشه، میگذره این دوران، صبور باش. این به نظرم چیزیه که مادرها احتیاج دارن بشنون. ولی خب میگم دیگه هر کسی شرایط زندگیش متفاوته، آدم باید بتونه بهترین خودش باشه تا جایی که میتونه خودشو خوب نگه داره، حفظ کنه برای بچه‌هاش، برای خانواده‌اش. این قشنگترین و مهمترین کاریه که ما مادرها میتونیم انجام بدیم و حالا پدرها فرقی نمیکنه. هر کسی تو هر بخشی از زندگیش هست و بهترین خودش باشه و این
یه بخشی از زندگی منه. خواستم اینو صادقانه باهاتون درد و دل کنم، یه مقداری راجع به این دوقلو داشتن، اینکه فقط همه چیش گوگلی نیست، چه که خیلی چیزای گوگلی داره ولی زندگی کردنش خیلی سخته و از دور دیدنش و یه دوتا عکس دیدنش شاید خیلی جالب باشه، ولی در کل خیلی شرایط سختیه و امیدوارم که به سرعت هر چه تمام‌تر بگذره که برسیم به یه پوینتی که بگیم اوکی حالا میشه یکم نفس کشید. امیدوارم که این تجربه هایی که گفتم یه ذره به دردتون بخوره، ببینید که تنها نیستین اگه تو این شرایط هستین یا قراره بچه دوقلو داشته باشین، به کارتون بیاد و بدونین که حالا به هر حال هرچی میگذره ذره آسان‌تر میشه. 3-4 ماه اولش خیلی سخت بود، الان 3-4 ماه دوم یه کوچولو 10% آسان‌تره و من شنیدم که هی همینجوری آسان‌تر میشه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. شب و روزتون بخیر تا ویدیوهای بعدی.